بینندگان عزیز، مجددا سلام میکنم خدمتتون. امروز جمعه 13 ماه جولای سال 2012 و برابر است با 23 تیر ماه 1391. الوعده وفا. میریم کالیفرنیا سراغ پرژن ردنک یا آقای بهمن نصیری، تهیه کننده فیلم روسری طلایی یا به انگلیسی The Golden Whale که آگهیش رو روی تلویزیون مردم میتونید ببینید. سلام میکنم خدمت شما آقای نصیری و خیلی ممنونم که مجددا دعوت من رو قبول کردید. شما آقای سوربی دستکشای بوکس رو دست کردین؟ بله قربان، من این دستکشا همیشه با من، اصلا با من دنیا اومدن، همیشه هم روی دستم هست، ولی من منتظر بودم شما با اون بیسبال کپ یا اون کلاه مخصوص، اون اسلحه‌تون و اون تیشرت که ماشاءالله بازو و بدنا هم توش خیلی نشون داده میشه و اون جین باشید، ولی میبینم که شما با یک تیشرت قرمز بسیار زیبا، یک دستمال سبز و یک کوت بسیار قشنگ سفید که نشانگر پرچم ایران سبز و سفید و قرمز هست و امروز به اصطلاح با دوستان هستید. اگر صحبتی دارید شما شروع کنید برنامه رو تا من بعد بیام اون ماجرای کاراکتر پرژن ردنک رو به اصطلاح امروز مورد سوال قرار بدید. بله، من امروز بهمن نصیری هستم، پرژن ردنک نیستم. پرژن ردنک رو اجازه نمیدادم بیا روی خط، چون اون با زبان بهمن نصیری صحبت نمیکنه. من آقای سوربی واسه اینکه این انترویو خسته کننده نشه واسه تماشاچیان، تصمیم گرفتم که توی راند سوم شما رو ناکاوت کنم. آها، خیلی ممنون. شما شدید مثل اون بوکسورای حرفه‌ای که به بیننده هاشون قول میدن که مثلا من این رو توی راند 3 2 1 و لطف کردید اقلا این بنده خدا اگه 60-70 دلار پول دادن نگاه کنن، شما نمیخواین تو همون راند اول، تو دقیقه اول، ثانیه‌های اول من رو ناک اوت کنید. من اینجا خدمتتون عرض میکنم که من نه با شما نه با هیچ کسی دیگه‌ای هیچ خصومت و دشمنی ندارم. حتی اگه یه روزی هم با هم بوکس و کشتی و اینها باشه، فقط ممکنه مسئله اون حرفه و ورزش باشه ولا غیر. در هر صورت اونهایی که به شما میگن شما دو شخصیتی هستید با این کارتون، پاسختون چیه بهشون که شما میگن چگونه یه نفر میتونه هنرمند باشه، هنرپیشه باشه، فیلمساز باشه و از طرفی بگه من یک کاراکتر دیگه ای دارم به نام پرژن ردنک که با اون کاراکتر بتونم با مردمی که بدخو هستن و بدخلق هستن و بددهان بتونم با اونها به اصطلاح با زبان خودشون صحبت کنم. جوابتون در این مورد بایپولار فکر کنم میگن دو شخصیتی بودن چی؟ والا جوابم در برای این سوال شما اینه که هر شخصی که شعور و سواد در حد دبستان داشته باشه متوجه میشه که این یک کاراکتر هست که من درست کردم. این کاراکتر خود من نیست. این درست مثل اینه که مردم بگن او الپاچینو فیلم اسکارفیس رو که بازی کرده، او این خود شخص الپاچینو، او این تفنگ دست میگیره میره مردم میکشه. نه، این یک کاراکتره. آقای سوربی، یک گفته مشهوری هست که میگن the first blow is half the battle، یعنی ضربه اول نصف جنگه. شما با این گفته خیلی باید آشنایی داشته باشید، چون ضربه اولو شما به من زدین از طریق یه ایمیل. چه ضربه ای زدم که خودم هم خبر ندارم؟ ایمیل به من کردین که نوشته بودین مردم من رو دارن مقایسه میکنن با هها و تیمسار روحانی. حالا درباره این مسئله من 2 تا جواب دارم. بفرمایید. جواب اول اینه که اگر ملت من رو با تیمسار روحانی مقایسه میکنن، این افتخار بزرگیه واسه من، چون ایشون یک سرباز قدیمی شاه بودن. من به خاطر دارم سال 1975 من در
بوشهر برای شرکت ساختمانی تسا کار میکردم، پایگاه نیرو هوایی بوشهر رو درست میکردیم و ایشون از اون زمان تیمسار بودن. ما ایرانی ها چرا این عادت رو داریم که هر کسی که میاد جلو میخواد کاری انجام بده، اینها فوری میزنیم تو سرش و سعی میکنیم مسخرش کنیم. ایشون واقعا یک وطن دوست هستند، یکی از دوستان قدیم مرحوم پدرم حمید خواجه نصیری بودند و خیلی فامیلی محترمی هستند و من همیشه از ایشون دفاع خواهم کرد. قسمت دوم، اشخاصی که من رو با حقا دارن مقایسه میکنن، بابا خیلی از مسئله پرتن، چون حقا به امید چند تا هواپیما پر از ایرانی بود که بره ایران رو نجات بده. این کاراکتر پرشین ردنک خیلی خطرناکتر از حقا. ایشون دیده که ملت توی 33 سال ارزش رو نداشتن این پشه های اسلامی رو از بین ببرن، این کاراکتر تنهایی میخواد بره جمهوری اسلامی رو براندازه. خب حالا حقا که موفق نشد، شما فکر میکنید که این کاراکتر، تازه اون میگه من اصلی بودم به جایی نرسیدم، شما این هنرپیشه یا این کاراکتر رو که ساختید فکر میکنید این چه برنامه‌ای داره، چه موفقیتی رو میتونه کسب کنه؟ این جوابم دارم واسه. ببینید این کاراکتر نمودار این هست که ملت برخیزید. خب یعنی پس از این همه 33 سال که گذشت و بدون خشونت کاری انجام نشد، پس فقط یک راه هست، ملت اسلحه به دست بگیرید، این رژیم رو از بین ببرید. خب آقای نصیری، من امروز یک کمی چون شما با قیافه آقای نصیری آمدید ولی قرار بوده من با آقای پرژن ردنک مصاحبه کنم، گیجم هنوز. شما خودتون رو طرفدار آقای رضا پهلوی میدونید؟ 101%. خب حالا ما میگیم 150%، بیشترش میکنیم که آقای رضا پهلوی میگه من به طرفدارانم میگم که اگر طرفدار من هستید اولین کاری که انجام میدید باید گفته های من رو قبول کنید و دنبال کنید. و ایشون همیشه گفته که نافرمانی مدنی و به اصطلاح این روزا جدیدن خودشون رو با نلسون ماندلا و گاندی حتی مقایسه کردن. شما پاسختون چیه؟ یا یعنی اینجا یه برخورد پیدا میشه با گفته آقای رضا پهلوی. امروز قرار بود شما بیاین از آقای رضا پهلوی دفاع کنید در مقابل من، ولی الان به نظر میرسه که باید خودتون فعلا دفاع کنید در مقابل خودتون و گفته های آقای رضا پهلوی. مخصوصا پریروز ایشون باز یه مصاحبه جدیدی داشت با آقای شهرام همایون و در اون مصاحبه باز هم تاکید کردن که اگر افرادی خودشون رو طرفدار من میدونن، اتفاقا ایشون اینو گفت اگر طرفدار پادشاهی هستن میتونن هر نظری داشته باشن، ولی اگه طرفدار من به عنوان رضا پهلوی یا ولیعهد ایران یا شاهزاده رضا پهلوی یا رضا شاه دوم هستن، باید حرفای من رو که یکیش اینه که بی احترامی به دیگران نکنن، یکیش همین نافرمانی مدنی اون رو رعایت کنن. شما در این مورد چی میگید و چگونه است که سخنان ایشون رو که به این وضوح گفتن شما اینجوری تعبیر میکنید؟ مشت بدی زدی. کاش یکی از این صحنه‌های چیزا هست مال رابینو چیز بود دیگه، مال بتمن میزد میگم آوچ، میزد اونجوری. خب پس یه آوچ شما رو در آوردم فعلا. نه اینجا هم جواب دارم. شاهزاده رضا پهلوی اونقدر روشن فکر هستند که آزادی فکر رو از مردم نمیگیرند. نظر ایشون که من خیلی احترام میذارم به نظرشون، چون بهترین راه هست از طرف نافرمانی مدنی، ولی به عقیده من کار نخواهد کرد، چون ما با یک رژیمی طرف هستیم، با یک رژیم خونخوار
که می جنگه ضد ملت، اینها اگه شده 100,000 تا آدم هم بکشن این کار رو خواهند کرد. اینه که نافرمانی مدنی اینها یا سانکشن که الان گذاشتن، اینا غیر از این که بدبختی واسه ملت به وجود میاره چیز دیگه نیست، رژیم رو برانداخته نخواهد کرد.